امیر جان چرا دیروز غایب بودی؟ آقا مریض بودی. خدا بد نده الان بهتری؟ آره. خدا نده. چرا دیروز غایب بودی؟ آقا دستمون شکسته. دستت شکسته، پات نشکسته که. آقا اجازه ما نفهمیدیم. آفرین امیر جان. هر کی نفهمید به من بگه. من وظیفم اینجاست که 1000 بارم شده به شما توضیح بدم. آقا اجازه ما نفهمیدیم. چون حواست به کلاس نیست. همین الان گفتم. دیگه هم تکرار نمی‌کنم. بچه یکیتون یه خودکار من بده. آقا بفهمید. آقا یه لحظه، آقا الان بهتون میدم آقا. عجله نکنم اینجا. آقا بفرمایید. آقا یه لحظه آقا یه لحظه اشکال نداره آروم باش. آقا بفرمایید. آقا یه لحظه صبر کنی الان پیداش میکنم آقا. آقا بفرمایید آقا. مرسی. همین جان انگار خسته‌ای. برو یه آبی بزن دست و صورت. باشه آقا. آقا اجازه ما خوابمون گرفته داریم آب بزنیم صورتمون. نه نمیشه. چون شبا خوب استراحت نمی‌کنی. الان بعد میره اجازه دادی بره. جا عقب نشستی. بیا جلو. آقا از اول مدرسه ما عقب میشستی. برو بیا جلو. همیشه میشین نشستی این تنبل نمیذاره درس بخونی. آقا ما جامون جلوه. راست میگی. برو عقب بشین. آقا همین الان گفتی بیا جلو بشین. برو عقب بشین بهت گفتم. بچه‌ها به من بگید 2 ضرب در 2 چند میشه؟ آقا ما بگیم. آقا ما بگیم. امیر نه. پرهام 3 نزد. آقا ما دیگه کسی نیست؟ آقا ما میشه 4. آقا ما حالا بگین 2 ضرب در 3 چند میشه؟ آقا بگیم آقا ما. نه تو هم نه. تو بگو. من دستمون نگرفتم بالا. بگو گفتم. آقا ما دستمون رو نگرفتیم بالا. چرا پنگوئن و بی سوادن؟ آقا چون اونجا برف میاد مدرسهشون